به شما رهبران تحول آفرین و متخصصای بازاریابی و فروش. من امروز توی کانال محمود در یوتیوب میخوام فراتر از کاتالوگ باتون صحبت بکنم. هنر روایتگری استراتژیک رو بهتون بگم که چطور میتونید برای نفوذ توی قلب و البته ذهن مشتریایی که خیلی خیلی سختگیر هستن پیش بگیرید و پیش ببرید. بیایید همین اول با یه دونه آزمایش خیلی خیلی کوچولی شروع بکنیم. آخرین باری که یه لیست از ویژگی‌های فنی یه نرم افزار یا مثلا یه محصول صنعتی رو شما خوندید، واقعا چند تا مورد از اون رو الان تو ذهنتون دارید و چند تاش واقعا تو ذهنتون مونده؟ احتمالاً پاسخ شما اینه که تقریبا هیچ کدوم اصلا توی ذهن من نیست. من خودم هم همینطوری، من یه چیزی رو که خیلی وقت پیش خونده باشم از اون مثلا ویژگی‌های فنیش الان دیگه تو ذهنم وجود نداره. اما اگه من یه داستان از یه شرکت رو براتون بگم که در آستانه ورشکستگی بوده، بعد میاد با یه تغییر کوچولو توی نگرشش یه بازاری رو میاد متحول میکنه، احتمالاً جزئیات اون داستان تا مدت‌ها تو ذهن شما باقی میمونه. حقیقت هم دقیقا همینه. مغز ما برای داده ها ساخته نشده، بلکه برای داستان ها عملاً سیم کشی شده. توی دنیای بازاریابی و فروش مدرن اگه شما نتونی محصولات تو در قالب یه روایت معنادار تعریف کنی، فقط یه کالای دیگه توی بازار هستید که تنها مزیتش میتونه قیمت کمتر باشه. امروز میخوام یاد بگیریم که چطور میشه از فروش کالا بیایم عبور بکنیم و به فروش تغییر دست پیدا بکنیم. توی کانال محمود بیز در یوتیوب من روزانه سعی میکنم ویدیوهای آموزشی در حوزه بازاریابی، فروش و مارکتینگ و مدیریت رو باهاتون در میون بذارم و با هم دیگه به اشتراک بذاریم. از نظراتتون به گرمی استقبال میکنم. اگه در تلگرام هم به من پیام بدید بدون شک بهتون پاسخ خواهم داد. بریم و تا انتهای این ویدیو با محمود بیز در یوتیوب همراه من باشید. از شرکت ها وقتی میخوان بازاریابی بکنن خودشون رو مثلا قهرمان داستانا میبینن. مثلا میگن ما بهترینیم، ما قدیمی ترینیم، محصول ما سریع ترینه، ما اولینیم. الان تو همه کشورها وجود داره. حالا تو کشورهای خاورمیانه که من اسمشون رو نمیبرم فوق العاده زیاد. اما در یک روایت استراتژیک درست شما عملا قهرمان نیستید، مشتری قهرمانه. اینو یادتون باشه. محصول شما فقط یه سلاحیه که شما به قهرمان میدید تا بره با اژدها بجنگه. وقتی شما مدام از خودتون دارید حرف میزنید مشتری خسته میشه. اما وقتی از چالش های اون مشتری صحبت میکنید و تغییراتی که در دنیای اون در حال رخ دادن هست میایید و حرف میزنید، مشتری با تمام وجود میاد و به صحبت های شما گوش میده. روایتگری یعنی پیدا کردن همون نقطه‌ای که درد مشتری با راه حل شما قراره تلاقی بکنه. یه چارچوب 5 مرحله‌ای وجود داره برای ساخت روایت استراتژیک. برای اینکه یک ارائه فروش یا یک کمپین بازاریابی رو به یه داستان تکان دهنده تبدیل بکنید، این مسیر رو باید شما دنبال بکنید. قدم اول معرفی تغییر بزرگ توی دنیاست. داستان رو با محصولاتتون اصلا شروع نکنید. با تغییر شروع بکنید که توی دنیای مشتری رخ داده. مثلا الان داریم میبینید همه ویرچوال آفیس دارن. مثلا دنیای کار از راه دور تمام قواعد تیم مدیریت رو عملا چیکار کرده؟ عوضشون کرده. این کار باعث میشه مشتری احساس بکنه شما نبض بازار رو دقیقاً تو دستت گرفتی. قدم دوم چیه؟ تعریف برنده ها و بازنده هاست. توضیح بدید که توی این دنیای جدید چه کسایی موفق میشن، چه کسایی از بین میرن. این کار فوریت رو برای شما ایجاد میکنه و مشتری این فوریت رو میبینه. مشتری باید درک بکنه که ادامه دادن به اون روش قدیمیه یه ریسک فوق العاده بزرگ میتونه براش داشته باشه. قدم سوم چیه؟ اینه که شما ترسیم بکنی سرزمین موعودو. قبل از اینکه بگی محصولتون چطور کار میکنه باید بگی دنیای مشتری بعد از حل مشکل که شما داری راه حلش رو میدی چقدر قشنگتر و زیباتر میشه.
شما باید به اون مشتری تصویری از موفقیت، تصویری از آرامش و یه تصویر بسیار بسیار از حرفه‌ای از بهره‌وری رو بیاد ارائه بدید. قدم چهارم، معرفی محصول به عنوان یه ابزار جادوییه. الان دیگه وقتشه که محصولتون رو شما معرفی بکنید، اما نه به عنوان یه دونه مثلا لیست از ویژگی‌ها، بلکه به عنوان تنها ابزاری که میتونه قهرمان یا همون مشتری رو از وضعیت فعلی به اون سرزمینی که شما میگی سرزمین موعود هست برسونه. قدم پنجم، ارائه اثبات شهودیه. ببینید در اینجا داستان‌های موفقیت بقیه رو باید بگید، اما نه با مثلا عدد و رقم‌های خشک و چرت و پرت، بلکه با روایت این که چطور اونها مثل این مشتری مثلا شک داشته اما با استفاده از این ابزار اومده و موفق شده و کارش با خوبی پیش رفته. من ویدیوهایی که دارم آماده میکنم همه سلسله مراتبش رعایت شده. یعنی مثلا ما از موضوع هوش مصنوعی صحبت کردیم، رسیدیم به مسئله بازاریابی، مسئله فروش، مسئله مارکتینگ و راههای مختلف اون رو اومدیم با هم دیگه، اینکه چه مباحث بازاریابی محتوایی ممکنه فروش ما رو تکمیل بکنه با هم دیگه بررسی بکنیم. توی این ویدیو هم دقیقا همه این مراحل رو با هم دیگه طی می‌کنیم. ببینید دوستای من، توی عصر نویز و داده‌های بیشمار، داستان‌ها تنها پناهگاه ذهن ماها هستن. حالا روایتگری استراتژیک به شما میتونه قدرتی بده تا به جای اینکه قرار باشه بجنگید روی سر قیمت، بیاد جنگتون رو بذارید سر ارزش و معنا. یعنی اینجاست که باید بیاد رقابت بکنید. وقتی مشتری داستان شما رو بیاد و باور بکنه، شما دیگه به عنوان به هیچ عنوان به دنبال جایگزین نمیگردید، چون اون بخشی از دنیایی شده که شما اون رو ترسیمش کردید. من طبق بقیه ویدیوها در انتهای هر ویدیو ازتون یه خواهشی داشتم، به عنوان افرادی که مدیر هستید، به عنوان افرادی که در سازمان خودتون مشغول به کار هستید، ازتون می‌خواستم که کارهایی رو بیاد به عنوان یک اقدام عملی بیاد انجام بدید برای اینکه سازمانتون رو بتونید گسترش بدید و موفق‌تر بکنید. بیایید یه دونه اقدام عملی برای همین هفته جاری داشته باشید. تو هفته‌ای که پیش رو دارید، نگاهی به اسلایدهای ارائه فروش یا صفحه اول وبسایت خودتون بندازید. اگه اولین جمله با کلمه ما یا نام شرکتتون شروع شده، بیاد اون رو تغییرش بدید. سعی بکنید داستانی رو بیاد شروع بکنید که اولین جملهش درباره مثلا یه تغییر بزرگ تو دنیای مشتری باشه. حالا ممکنه هر چیزی وجود داشته باشه، این تغییر بزرگ تو دنیای مشتری رو باید برید و پیدا بکنید. ببینید چطور توجه مخاطب از همون لحظه اول سمت شما میاد و این توجه به چه شکلی دوچندان میشه. با همین توضیحات اگر قرار باشه ما برای هفته آینده با همدیگه یه بررسی مجدد داشته باشیم، میتونیم ببینیم تا چه سطحی پیش رفتیم و تا چه حدی میتونیم انتظار داشته باشیم که بیزینسمون از اون حالت قدیمی خارج شده باشه و توی فاز نوآوری و خلق و پیشرفت قرار گرفته باشه. ممنونم که تا پایان این بخش همراه من بودید. خیلی ممنونم ازتون که همراه محمود بیز در یوتیوب هستید و پیگیری میکنید. اگر در تلگرام به من پیام بدید، بدون شک سریعا به شما پاسخ خواهم داد. ازتون ممنون میشم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، حتما برای دوستاتون به اشتراک بذارید، در شبکه‌های اجتماعی به اشتراک بذارید، برای مدیران و بخش‌های تیم فروش و مارکتینگتون بفرستید. داستان‌های بزرگی برای گفتن همیشه باید داشته باشید تا بتونید گام‌های موفقیت و گام‌هایی رو به صورت حرفه‌ای برای بیزینس‌های خودتون و اون راهی که الان شروع کردید داشته باشید. ممنونم از همتون. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روز خوبی داشته باشید. خداوند یار و نگهدارتون.